سلام شاگردای عزیز، خدا کنه خوب و صحتمند باشید. امید که درس گذشته را گرفته باشید. میپردازیم به درس امروزی خود. بسم الله الرحمن الرحیم. درس امروزی ما ENIAC and UNIVAC. The first fully functional electronic digital computer to be built in the US was ENIAC, Electronic Numerical Integrator and Calculator. It was somewhat similar to the earlier computers but was considerably larger and more flexible. UNIVAC, Universal Automatic Computer, was the first commercial computer produced in the United States. Computer equities. When not in use, keep the computer covered to protect it from dust and dirt. Do not expose it to sunlight as well. It is better to keep the computer in a cool place as it gets heat when it is run for a considerable period of time. Keywords: microprocessor, thousands of integrated circuits built one into a single silicon chip. Two vacuum tubes and electronic components. من به درس مانای درس و همچنان به تشریح درس امروزی ما ENIAC and UNIVAC دو دانه کامپیوتر بود. The first fully functional electronic digital computer to be built in the USA was ENIAC. اولین کامپیوتر دیجیتالی برقی که در ایالات متحده آمریکا ساخته شد او بود ENIAC, Electronic Numerical Integrator and Calculator. It was somewhat similar to the earlier computers. ای مشابهت با کامپیوترهای داشتن در بعضی جاها با کامپیوترهای اولیه but was considerably larger and more flexible. اما قابل توجه اینها زیاد بزرگ بودن و همچنان قابل انعطاف بودن که یا باید چی شوند؟ خرد شوند. دوم UNIVAC, Universal Automatic Computer, was the first commercial computer produced in United States. اولین کامپیوتر تجارتی بود که در ایالات متحده آمریکا ساخته شد. میم با عنوان بعدی کامپیوتر اتیکیت. آداب کامپیوتر یعنی کامپیوتر ما به کدام شکل باید نگاه کنیم اینجا میخوانیم. when not in use وقتی که ما در استفاده نباشیم یا وقتی که ما کامپیوتر استفاده نمی کنیم keep the computer covered to protect it from dust and dirt. کامپیوتر چی کنین؟ کاور کنین یا میرا پوش کنین. میتونین ایرا در بایک بندازین تا میتونین که ایرا در یک تکه چی کنین؟ پوش برش جور کنین که تا ایرا از گرد و خاک و همچنان چرک نگاه کنین. Do not expose it to sunlight as well. ایرا با شعاع یا نور آفتاب بیرا نمانید. It is better to keep the computer in a cool place.
این خوبتر است که کامپیوتر خود را در جای یخ نگهداری کنیم. It gets heated when it is run for a considerable period of time. این گرمه وقتی که با یک وقت یا با یک مدت وقت ما ای را چی کنیم؟ چالان نگاه کنیم. مهم کیوردز دو دانه مهم وردز که ما داریم مایکرو پروسیسور است و همچنان وکیوم تیوب است که در این درس ها ما او را خواندیم. وکیوم تیوبز و همچنان یادآوری شد از وکیوم تیوب ها تا درس های گذشته ما و همچنان مایکرو پروسیسور. Thousands of integrated circuits یا ICs built on a single silicon chip. ما CPU داشتیم که او از integrated circuits یا از IC ساخته شده بود. یعنی هزارها IC ساخته شد و او را به یک مبادل شد به یک چپ ساده سیلیکون. یک چپ ساده سیلیکون که میبینیم صدها IC میشن که در اونجا موجود باشه. دیگه داریم ویکیوم تیوب آن الکترونیک کامپوننتس، یک وسیله برقی بودی که وای تو ما هم گفته میتونیم که ویکیوم تیوبز که است آله با سویچ ها و همچنان کامپوننت ها یا اجزای برقی مبادل شده. حال دایی وقت دایی اثر در جور کردن کامپیوترها از ویکیوم تیوب استفاده نمیشه، حالی که از کلش IC Integrated Circuit IC هاست و همچنان چپ های سیلیکون است که بسیار خرد است و جای کم میگیرن و کار نهایت تیز میکنن. خوب میم شاگرده عزیز به درس پرکتیکل ما در پرکتیکل اینجا میم پرسونالایز خواندیم، ستارت خواندیم و این طرف ما امروز تاسک بار میخوانیم. چند اپشن مهم که در تاسک بار وجود داره او را ما میخوانیم. اول اپشن چی است؟ لاک د تاسک بار. تاسک بار لاک کو. اگر این فعلا لاک است، اگر این را آف بسازیم و بریم به تاسک بار، اینی ساحه ما تاسک بار است. را ببینید آره از لاکی را کشیدیم پایان بالا کش میکنیم میره و طرف پایین پسی را کش میکنیم. اما اگر اینجا ما برم در پرسونالایز در تاسک بار و ای را آن بسازم، پس میم اینجا هر چقدر که ای را کش کنم ای لاک است دیگه، ای بالا نمیره. خوب میم اینجا اپشن دومی ما automatically hide the taskbar in desktop mode. وقتی که ما در روی دسکتاپ استاد باشه میره به شکل اتومات هاید کو تاسکبار. خوب ای اگر آن باشه تاسکبار ما ببین هاید شد. پس وقتی که اینجا کارسر میاریم ای چی میشه؟ پیدا میشه. به این شکل میاریم اینجا این شکل. اما پس کارسر اوس میکنیم ای هاید میشه. پس میایم اینجا و ایره میگم که نی ایره هاید نبسوز. ایره چی میکنم؟ هاید نباشه، ایره آف میکنم. پس میایم اپشن دیگه ما automatically hide the taskbar in tablet mode. اگر ما کامپیوتر ما تاچ اسکرین باشه و ما میخوایم به شکل تبلت از او استفاده کنیم، پس اینجا باید دی اپشن ما چی باشم؟ آن باشه که در تابلت مود ای تاسک بار به شکل اتومات چی شوه؟ گم شوه. ای که آن باشه باز گم میشه. دیگه که است یوز سمال تاسک بار بٹن. فعلا سمال است، آن است. اگر ای آف باشه تاسک بار بٹن ما بسیار کلان نشان میده، ببین به شکل. و اگر آف باشه کوچک نشان میده. دیگه اپشن مهم که هستن اینجا در پایین من تاسک لوکیشن آن سکرین، تاسک بار لوکیشن آن سکرین در سر باشه، در راست باشه و در چپ
طرف چپ باشه. هر طرف که شما خواسته باشین لوکیشن تاسکبارتان از اینجا میتونین او را انتخاب کنین در باتم سیس. و همچنان به توسط این اپشن ما میتونیم که از با بٹن های خود را چی کنیم یک جا بسازیم باشیم. ایره پس اما حالت استاندارد میگیریم. این بود درس امروز ما. خداوند که درس میشه که درس امروزی را خوب صحیح گرفته باشین. شما اگر کدام سوال انتقاد و پیشنهاد دارین همراه ما مطرح کرده میتونید. خوب شاگردای عزیز، درس امروزی ما به پایان رسید. امید که درس امروزی را گرفته باشید. اگر کدام سوال انتقاد پیشنهاد دارین میشه که همراه ما مطرح بسازید.